الله الرحمن الرحیم. نام ما محمد ابرارس بفضل خدا محمدم بخاطر عمره د گروپ ستامبر 2024 کته البرکا گروپ. الحمدلله این سفر ما بسیار خوب تیر شد. امروز روز 14 است. انشاءالله صبحی روانگی است. در این 14 روز ما میتونستم که 4 بار عمره ادا کنم. کته زیارات مکه، زیارات مدینه، طائف، بدر. الحمدلله اینا بس بسیار با ما همکاری کرد، به راهنمایی ما کرد و کتی ما 7 تن علمای کرام هم بودن. در او علمای کرام به هر لحظه ما راهنمایی کرد، چون که بار ما اول بود و اول یک ذره مشکل هم هستن، در اصول خبر نبودم. خو الحمدلله با همکاری البرکا گروپ و دیگه انډیوالا این سفر ما بسیار خوب تیر شد. ما به شما افغانای ریکمند میکنم در ای البرکا گروپ. شما میتونی که کته پاسپورت افغانی که ویزای پاکستانی داشته باشین، کته البرکا گروپ این سفر مقدس میکنین و انشاءالله بسیار خیر و برکت.